ساخت و مشبندی در این فیلم می خواهیم به ایجاد ژئومتری و مشبندی یک استفانه در گمبیت بپردازیم. در گام اول، ژئومتری را در گمبیت بسازید. در یک جریان خارجی، مانند جریان عبوری از استوانه، باید مرزهای دور را تعریف کنیم. و ناحیه بین ژئومتری استوانه و مرزها را مشبندی کنیم. مرزهای دور باید به اندازه کافی دور از استوانه باشند. طوری که شرایط مرزی جریان نزدیک استوانه را تحت تاثیر قرار ندهند. برای مدلسازی این جریان، نیاز به یک استوانه و مرزهای دور داریم. ما نیاز داریم مشهای نزدیک استوانه تر باشد تا ناحیه فعال محاسبه شود. به آن شای تاثیر بگویید. پایین دست جریان اثر و استوانه وجود دارد که نیاز به مشهای ریستر دارد تا این پدیده دیده شود. برای اینکه بتوانیم این ناحیه را تعیین کنیم همانطور که در این شکل میبینید دامنه را به دو وجه تقسیم می کنیم. بالادست بالا دست را کوتاه تنظیم می کنیم. زیرا قبل از اینکه جریان در استوانه جاری شود، فعالیت کمتری داریم. جیومتری پایین دست استوانه را نسبتاً بلندتر تنظیم می کنیم. طوری که شرایط مرزی روی جریان نزدیک استوانه تأثیر نگذارند. پوشه با نام سیلیندر بسازید. ما از این پوشه به عنوان پوشه کاری استفاده می کنیم که فایل های ساخته شده طی این جلسه در آن ذخیره خواهند شد. مسیر این فایل را با عنوان مسیر کاری به گمبیت معرفی کنید. زیر میمنو سالور فلونت پنج شش را انتخاب کنید زیرا مشی که قرار است ساخته شود باید در فلونت شش استفاده شود استوانه را با استفاده از دو کمان بسازید استوانه از این جهت با دو کمان ساخته می شود که قرار است آن دو متفاوت از هم مشبندی شوند کمان پشتی از منفی 90 تا 90 درجه گسترش یافته است. کمان جلویی از 90 تا منفی 90 درجه گسترش یافته است. شعاع هر دو یک است. این مسیر را طی کنید. Operation Tool Pad Geometry Command Button Edge Command Button create edge کلیک راست کرده آرک را انتخاب کنید کنار رادیوس عدد یک را وارد کنید کنار استارت انگل منفی نود را وارد کنید کنار اند انگل عدد 90 را وارد کنید روی اپلای کلیک کنید کار مشابهی را برای کمان جلویی انجام دهید اما برای مقادیر زاویه اعداد متفاوتی وارد کنید همیشه کمان را در جهت مخالف اقربه های ساعت بسازید مرز بیرونی را با ساختن کمان ده برابر بزرگتر از کمان جلویی استوانه میسازیم می توانیم از لبه های کپی استفاده کنیم و مقیاس آنها را ده برابر کنیم تا مرز خارجی را بسازیم.